واشنگتن پست با پرداختن به حمله‌های هوایی اسرائیل به غزه و سوگواری مردم اسرائیل در مرگ سربازان جانباخته در غزه می‌نویسد تفاوت این جنگ با جنگ سال 2006 در جنوب لبنان با حزب الله در این است که این بار مردم اسرائیل فکر نمی‌کنند خون سربازانشان بیهوده ریخته می‌شود. در آن سال 119 سرباز اسرائیلی کشته شدند و مردم اسرائیل از نتیجه جنگ راضی نبودند. با همه اینها و با گذشت 27 روز از جنگ غزه، هنوز نشانه‌ای که حماس آماده تسلیم شدن باشد به چشم نمی‌خورد. لس آنجلس تایمز با گزارش قتل یک فرمانده جهاد اسلامی در شمال نوار غزه در حمله هوایی اسرائیل می‌نویسد: سربازان اسرائیلی پس از تخریب دست کم 30 تونل در غزه اکثرا از نوار غزه خارج شده‌اند، اما هنوز تعدادی از آنها برای تخریب بقیه تونل‌ها در آنجا حضور دارند. روزنامه به محکوم کردن حمله به غیر نظامیان غزه توسط سازمان ملل متحد و دولت اوباما نیز پرداخته و می‌نویسد دولت آمریکا حمله به غیر نظامیان را شرم‌آور توصیف کرده است. نیویورک تایمز برآورد کرده که حدود 700 تن از نیروهای مسلح فلسطینی حماس در حمله‌های جاری اسرائیل کشته شده‌اند. این روزنامه به سخنان سرتیپ لرنر، سخنگوی ارتش اسرائیل، دایر بر تجدید سازمان سربازان ذخیره فراخوانده شده به خدمت در نوار غزه اشاره کرده و آتش بس 7 ساعته اسرائیل را نشانه ای از تصمیم دولت در پایین آوردن شدت حمله ها قلمداد می کند. نیویورک تایمز می افزاید اسرائیل شاید این بار هم مانند جنگ پیشین غزه بدون گفتگو با حماس یک جانب اعلام آتش بس کند. به نوشته این روزنامه، موشک‌های اسرائیل 3 فرمانده جهاد اسلامی را که سوار بر موتورسیکلت بودند در نزدیکی مدرسه هدف قرار دادند و درباره انفجار بعدی که به کشته شدن غیر نظامیان منجر شده است تحقیق خواهد کرد. نیویورک تایمز می‌افزاید در حالی که اسرائیل منتظر حرکت بعدی حماس و جهاد اسلامی است، درگیری در اطراف رفح در مرز غزه با مصر به شدت ادامه دارد. وال استریت جورنال تفرقه درون اسلامگراهای غزه را عامل اصلی ناپایداری آتش بس‌های اعلام شده می‌داند و می‌نویسد شاخه نظامی حماس با گروه‌های اسلامگرای داخل غزه مثل جهاد اسلامی و نیز برخی بازیگران منطقه مثل ایران ارتباط‌هایی دارد. حماس نیز که پیشتر از کمک‌های گسترده ایران برخوردار بود و به خاطر جانبداری از مخالفان اسد در سوریه رابطه‌اش با تهران تیره شد، اکنون بار دیگر این رابطه به گرمی می‌رود. وال استریت جورنال می نویسد آمریکا و اسرائیل سازمان جهاد اسلامی را ساخته و پرداخته دولت ایران و سپاه پاسداران می دانند، در حالی که حماس نسبتاً مستقل است. این روزنامه می افزاید تهران تلاش دارد جنگ جاری هرچه بیشتر طول بکشد تا با جنگ تبلیغاتی حمایت خود از حماس و جهاد اسلامی را نشان دهد و باز به تسلیح این دو گروه بپردازد. نورا شاه‌سوان، صدای آمریکا.